به گزارش خبرنگاران سیمای آزادی از شهرهای میهن، روز به روز بر تعداد کارگرانی که بر اثر ورشکستگی کارخانه‌ها بیکار می‌شوند، افزوده می‌شود. بسیاری از آنان صبح‌ها تا حوالی ظهر در کنار میدان‌ها و چهارراه‌ها می‌نشینند تا شاید کسی برای کار ساختمان با آنها مراجعه کند. اما به دلیل گرانی زمین و مصالح ساختمانی، این کار هم در رکود کامل است. روز 15 آذر روزنامه حکومتی آرمان نوشت: طبق گزارش‌های مرکز آمار ایران، از تابستان امسال و سال گذشته حدود 500 هزار نفر دیگر به گروه بیکاران کشور اضافه شده اند. بنابر آمار رسمی هم اکنون 3 میلیون نفر در ایران بیکار هستند. هرچند آمار بیکاران بسیار بیشتر از این رقم است. این روزها پوشالی بودن وعده‌های پاسدار احمدی نژاد در مورد رفع بحران بیکاری حتی مورد تمسخر رسانه‌های حکومتی قرار گرفته است. روزنامه حکومتی اعتماد با تیتر وعده ریشه‌کنی بیکاری چه شد می‌نویسد: احمدی نژاد بارها طی سخنان مختلفی وعده داده است. در ابتدا قرار بود معضل بیکاری تا سال 86 یا 87 حل شود، اما سال 92 فرا رسیده است. 22 تیر 85 گفت که ظرف 2-3 سال مشکل بیکاری را از این کشور ریشه‌کن می‌کنیم. در شهریور 90 وعده داد که تا پایان سال 1391 مشکل بیکاری از سرزمین ایران ریشه‌کن می‌شود. فروردین امسال نیز قول داد که جشن ریشه‌کن کردن بیکاری را برپا خواهیم کرد. این وعده و پیش‌بینی تا کنون محقق نشده و تا پایان دولت دهم نیز نه تنها نرخ بیکاری یک رقمی نمی‌شود، بلکه روز به روز نیز افزایش خواهد یافت و به طور حتم در آینده نرخ بیکاری کشور به ویژه در مناطق و استان‌های محروم رشد می‌یابد و کاهش میزان بیکاری رخ نخواهد داد.